هفته گذشته یک افسر نیروی هوایی تیمسار سپهبد شاپور عبدالله آذربرزین دار فانی رو وداع گفتن بعد از مدت ها بیماری. یک تسلیت دارم خدمت آقای دکتر صدرالدین الهی و بانوشون که با جناقشون بودند، آقای یعنی تیمسار سپهبد آذربرزین به نویسنده نامدار دکتر صدرالدین الهی و خانوادهشون تسلیت عرض میکنم. ضمناً یک یادآوری بکنم در مورد سرهنگ نصرالله توکلی نیشابوری که کتاب خاطراتی دارند و یک تجزیه و تحلیل هایی در رابطه با انقلاب با عنوان آخرین سقوط آریاها که بارها در مورد این کتاب با شما گفتگو کردیم و با همچنین با جناب سرهنگ نصرالله توکلی. جناب سرهنگ توکلی در سه جا در مورد تیمسار آذربرزین صحبت میکنه، یکی در صفحه 404 این کتابه و اینچنین میگه در مورد ایشون: در آن دوران افسران مسئول دایری طرح نیروی هوایی تیمسار هوایی سرتیپ شفیعی و سرهنگ هوایی عبدالله آذربرزین که هر دو از برجسته ترین افسران هوایی جهان بودند در رابطه با نیروی هوایی ایران در سالهای دهه 40 و 50 و جای دیگر در صفحه 733 و همچنین در صفحه 735 به خصوص که بعد از اینکه تیمسار مهدیون به فرمانده نیروی هوایی ایران میشه پس از انقلاب و 4 روز بعد عزل میشه، سپهبد عبدالله آذربرزین با وجود ابتلا به بیماری قلبی به منظور جلوگیری از فروپاشی نیرو هوایی فرماندهی نیرو را قبول کردند. البته خود تیمسار آذربرزین هم پس از 12 روز یعنی پس از 24 بهمن یعنی در اوائل اسفند ماه استعفا میدن و بعدن بازداشت میشن و بعدن از ایران به دلیل پادرمیانی مهندس بازرگان خارج میشن و در تمام مدت در خارج از کشور زندگی میکردن در همین جنوب کالیفرنیا و هفته گذشته دار فانی رو وداع گفتن. در گذشت این افسر رو و این سرباز ایران رو به همه دوستانش و همه همکارانش و همه اون کسایی که به نوعی با تیمسار آذربرزین آشنا بودن و ملت ایران تسلیت میگم.